کمتر کسی از ما داستان 12 برادر و ننه سرما و چله بزرگ و چله کوچیک رو برای بچه‌ها و نوه‌هایش تعریف میکنه. این داستان‌ها در کتاب فارسی دوران ابتدایی دهه‌های 40 و 50 وجود داشت که متأسفانه از کتاب‌ها حذف شد. چله بزرگ، چله کوچیک، چارچار، سده، اهمن و بهمن، سیاه‌بهار و سرما و پیرزن. زمستان به دو بخش تقسیم میشه. چله بزرگ که چله کلان میگن و چله کوچیک چله خود. چله بزرگ از اول دی ماه تا 10 بهمن ماه و 40 روز کامل میباشد. چله کوچیک از 15 بهمن تا پایان بهمن ماه و 20 روز کامل. و به همین دلیل چون 20 روز کمتر است چله کوچک نامیده شده است. غروب آخرین روز چله بزرگ جشن سده برگزار می شده و مردم دور هم جمع می شدن و از این جشن لذت می بردن و در نهایت با برپایی آتش و خواندن شعر و پایکوبی به دور آتش سده را جشن می گرفتن. این دو برادر چله بزرگ و چله کوچک در 8 روزی که در کنار همدیگر هستند آن 8 روز را چارچار می نامند. به 4 روز آخر چله بزرگ و 4 روز اول چله کوچک چارچار می گویند. پس از چارچار نوبت به اهمن و بهمن پسران پیرزن یعنی ننه سرما می رسد که خودی نشان دهند. 10 روز اول اسفند را اهمن و 10 روز دوم اسفند را بهمن میگویند و این 20 روز ممکن است آنقدر بارندگی باشد که این دو برادر به 2 چله طعنه بزنند. با توجه به شعری که قدیمی‌های نازنین می‌خواندند: اهمن و بهمن آرد کن 100 من، روغن بیار 10 من، هیزم بکن خرمن، عهد همه با من. تا اینجا 20 روز از اسفند به نام اهمن و بهمن نامگذاری شدند. میماند 10 روز آخر اسفند ماه که 5 روز اول سیاه‌بهار نام گرفته و شعری هم که قدیمی ها میخواندن: سیاه‌بهار شب به بار و روز بکار. از این شعر مشخص می شود که در این ایام شبها بارندگی فراوان بوده و روزها کشاورزان مشغول کشت و زراعت بودند. 5 روز آخر هم سرمای پیرزن کش نام گرفته است که در این روزها آسمان گاهی ابری، گاهی آفتابی، گاهی همراه با باد و اکثر اوقات از آسمان تگرگ می‌بارد که قدیمی‌های دلپاک بر این باور بودند که گردنبند پیرزن پاره شده و مهره‌های آن به زمین می‌ریزد. البته 5 روز پایانی را جشن پنجه هم میگویند چون در روزنگار زرتشتی تمام ماه‌ها 30 روز می باشد و 5 روز آخر سال را تعطیل اعلام می کردند و تا در آن 5 روز مردم با شست و رفت و خرید اقلام و لباس و پوشاک نو به استقبال جشن زیبای نوروز با پایکوبی و دل شاد می رفتند که این فرهنگ زیبا هنوز هم با قدرت به زیبایی هرچه تمامتر به بقای خود و ماندگاری فرهنگ کهن و پر افتخار این سرزمین و مردمان نیک اندیشش جان دوباره را می دهد. زنده و سرفراز باد ایران و ایرانی، چلتون پاینده.